خب، خوش اومدین به این پادکست. اگه فکر میکنین که علت عقب موندگی وحشتناک کشور ما توی این چند سال اینه که مجبور بودن بعضیا یه جور حجاب یا پوشش خاصی داشته باشن یا نداشته باشن، سخت در اشتباه هستین. تأثیر این کار فقط در این بوده که ذهن شما رو به چیزایی که مهم نیست منحرف بکنه و از اصل داستان دور بمونین. علت عقب افتادگی وحشتناک کشور ایران توی سالهای اخیر چیزی نیست جز نابودی توان مهندسی کشور، وگرنه هیچ دلیلی نداره که کشوری که این همه منابع نفت داره، این همه منابع طبیعی داره و این همه توان مهندسی قوی داشت و تولید قدرتمندی داشت، نتونه از پس هزینه‌های جاری خودش بر بیاد. اگه به 2-3 پادکست قبل من مراجعه کنید، یه پادکست ساختم در رابطه با آتشفشان تفتان، آتشفشانی که اخیراً مجدداً نیمه فعال شده. خب، خودم وقتی که این پادکست رو گوش دادم یه ایده به ذهنم رسید و این ایده اگر که مهندسی تر بشه و به صورت علمی و مهندسی بهش نگاه بشه، میتونه مشکل آب فلات ایران رو یک بار برای همیشه حل کنه. پس اگر شما کارشناسی هستین که در این زمینه فعالیت میکنین، اگر مسئولی هستید که چیزی دستتون هست، اگر کسی هستین که میتونین این پیام رو منتشر کنید، لطفاً این پادکست رو تا آخر گوش کنید. ممنون میشم. ایران تشنه است. دیگه امروز این یه هشدار نیست. امروز این یه واقعیته که این واقعیت رو ما هر روز تو چهره خشکیده زاینده رود، تو ترک‌های کف تالاب هامون و تو غباری که از دریاچه ارومیه بلند میشه و به زودی اون منطقه رو غیر قابل سکونت یا به سختی قابل سکونت میکنه میشه دید. بحران آب کابوس فردای ما نیست، بحران امروز ماست. ما سالهاست که به دنبال راه حل بودیم، اما متاسفانه راه حلی که امروزه داره تو کشور دنبال میشه، به جز شعارهایی مثل آب کم مصرف کنید و نمیدونم فلان کنید و اونم برای مصارف خونگی که سهم کمی دارن توی مصرف آب توی ایران گفته میشه، متاسفانه بدترین راه حل رو کشور انتخاب کرده و گرانترین راه حل و اون چیزی نیست به جز انتقال آب از خلیج فارس، ساختن آبشیرین کنهای غول پیکر با مصرف برق سرسام آور و پمپاژ هزاران تن آب شور به ارتفاعات فلات ایران، یعنی توی اصفهان، و اونجا شیرین کردنش. طرح بسیار افتضاح و غیر مهندسی که هم هزینه‌های اقتصادی وحشتناکی داره، هم در نهایت احتمالاً عملی نخواهد شد و همین که اگر عملی بشه هزینه‌های زیست محیطی سنگینی داره، چرا که نمکی که حاصل آب شیرین کردن هست رو نمیشه کاریش کرد. و این نکته رو هم خاطر نشان بکنم برای شنوندگان عزیز که خروجی سیستم‌های آب تصفیه کنه حرارتی نمک نیست، آب شور هست و این آب شور باید جای ریخته بشه و یک جا هزینه‌های زیست محیطی سنگینی به بار بیاره. اما اما چی میشه اگه راه حل نه تو صدها کیلومتر اون طرفتر تو اصفهان، بلکه درست زیر پای مردم محروم بلوچ باشه، تو همون کنار اقیانوس هند؟ چی میشه اگه کلید بحران آب تو دل یه آتشفشان خفته باشه به نام تفتان؟ قبل از اینکه به ادامه پادکست بریم، یه خاطره براتون تعریف کنم که چقدر نگاه غیر مهندسی میتونه اثر ویرانگری بر کشور داشته باشه. یک بار با یکی صحبت میکردم که مدیر عامل باشگاه پرسپولیس هم بود و خیلی افتخار میکرد که من اون کسی بودم که ذوب‌آهن رو از بندر عباس آوردم توی اصفهان و باعث شدم که این ذوب‌آهن تو اصفهان قرار بگیره و اینقدر کار کردم برای مردم اصفهان و قدر من رو ندونستن و اسمشو نمیارم، ولی خب سرچ کنید اسمش مشخصه کی بوده. خب ریدی عزیز من با این کارت، شهر اصفهان رو نابود کردی، شما قربونت بشم کشور رو به نابودی کشوندی. شما رو باید دار زد، نه اینکه از
خدمات نکردتون تشکر کرد. بگذاریم، ببخشید. کجا بودیم؟ درباره تفتان داشتم میگفتم. تفتان یک آتشفشان نیمه فعال با شکوه، یکی از نمادهای ایران و سیستان در جنوب شرق ایران. تفتان یعنی جای گرم، آتشفشانی که هنوز از دهانش بخار گوگرد بیرون میاد، نمادی از آتش و گرماست. حالا کم اونورتر رو نگاه کنید، خلیج فارس و دریای عمان، منبع بیپایانی از آب شور. براتون بگم که توی خلیج فارس یک گردش آب وجود داره که ورودیش سواحل اقیانوس ایران هست توی سیستان و بلوچستان و این آب میاد میچرخه و از سمت یمن، از سمت ساحل جنوبی خلیج فارس خارج میشه. ما یک گردش آب داریم و در نتیجه آبی که ما در اقیانوس هند داریم تمیزترین آب هست تو منطقه ساحلی جنوب ایران. خب ایده‌ای که میخوام درباره‌اش صحبت کنم در مورد دو تا دشمن قدیمی هست، یعنی آتش و آب. اما تو مهندسی نوین گاهی بزرگترین دشمنان میتونن بهترین متحدها هم باشن. این ایده به همون اندازه که جسورانه هست شاید نشنیده باشین و امیدوارم که تبلیغش بکنید. ریشه عمیقی هم در علم داره. یعنی چی؟ یعنی شیرین سازی آب دریا با انرژی آتش فشان، یا به قول انگلیسی ها جیوترمال دیسلیشن. خب اگه بخوام خیلی خلاصه و بچگونه بگم که چه اتفاقی قراره بیفته که برای همه، حتی کسایی که تخصصی یا سوادی در این زمینه ندارن قابل فهم باشه، اینه که خلاصه کار یعنی خیلی بچگونهش میشه این که آب رو میریزیم جایی که میسوزه یعنی میریزیم جایی که گرم هست، خیلی گرم هست و این آب بخار میشه و این بخارش رو میشه وارد لوله هایی بکنی و تو مسیر انتقال این بخار خنک میشه قطعا و تبدیل به آب میشه. اما این ایده به این سادگی هم قابل اجرا نیست. اولا کجا قرار گرم بشه؟ شما فرض کنید که اگر که ما روی آتش فشان تفتان یک چاهی بکنیم به عمق چند هزار متر که خیلی عمق زیادی نیست، تو اون عمق دما خیلی بالا هست و آبی که به اونجا میره به راحتی بخار میشه. اما مستقیما نمیتونیم این آب رو اینجا بریزیم چون نمکش باعث میشه که مسیر گرفته بشه. بعد صبر کنیم. اصلا ما قرار نیست که آب دریا رو دهانه آتش فشان بریزیم. میخواستم که کلیات کار رو بدونین که چجوری هست. قضیه خیلی هوشمندانه هست. در واقع تو تمام سیستم های آب شیرین کن به روش گرمایی، روش کار به شکل دیگه هست. خب بیایم یکم علمی تر بررسی کنیم. انرژی زمین گرمایی یعنی استفاده از حرارت طبیعی مرکز زمین. در مناطقی مثل تفتان این گرما به سطح زمین بسیار نزدیکه. کافیه چند هزار متر زمین رو حفر کنیم تا به دمایی برسیم که آب رو به جوش بیاره. حالا طرح کلی به این شکل باید باشه. یکی این که ما یک حلقه بسته حرارتی داشته باشیم، یعنی یه لوله شما تصور بکنید که توش آب مقطر قرار داره. این آب مقطر باید بره و برسه به جایی که به جوش بیاد، یعنی در اعماق زمین نزدیک تفتان. آبی که تو لوله ها تو اون منطقه هست توسط گرمای آتش فشان داغ میشه و به یه بخار پرفشار تبدیل میشه. بعد این بخار پرفشار که حجم خیلی زیادی هم داره وارد کارخونه آب شیرین کن میشه. اما مثل تمام کارخونه‌های آب شیرین کنی که بر پایه در واقع بخار کردن آب دریا کار میکنن، این بخار آب میاد و وارد جایی میشه که آب شور دریای عمان هم از سمت دیگه وارد میشه. حالا اینجا یه تبادل حرارتی انجام میدن، یعنی یه دستگاهی هست که دستگاه نیست، خیلی بزرگ هست این سیستم، به نام مبدل حرارتی. بخاری که از دل زمین اومده بیرون بدون اینکه با آب شور مخلوط بشه از کنار لوله هایی که آب دریا رو دارن عبور میدن عبور میکنه. این حرارت عظیم بخار آب شور رو میجوشونه و اونو بخار میکنه. البته عملاً
30% یا 20% آب شوری که وارد این سیستم میشه بخار میشه و بقیهش مجددا به دریا برمیگرده و چون فاصله داره آب هم خنک میشه. آبی که گرم بوده و یه مقدار شورتر شده و به اقیانوس برمیگرده خنک هم میشه و به اقیانوس برمیگرده و تاثیر آنچنانی هم تو اکوسیستم نخواهد گذاشت. پس به این شیوه ما 30%، 20% یا تو بهترین حالت‌ها راندمان‌ها 35% از آب اقیانوسی که وارد مبدل حرارتی میکنیم رو بخار میکنیم. این بخار آب مقطر خالصه، همین، بدون هیچ گونه صرف انرژی. و وقتی این بخار آب شیرین جمع آوری و سرد بشه که باز هم نیاز به هیچ انرژی نداره، یک آب آشامیدنی زلال و بسیار شیرین و با کیفیت داریم. حالا اون بخاری که از تو زمین در اومده چی میشه براش؟ چه اتفاقی میفته؟ حالا که حرارتش از دست داده و داده به آب اقیانوس و باعث شده مقداری از آب اقیانوس بخار بشه، توی همون لوله‌ای که اومده دوباره آب میشه، سرد میشه، مایع میشه و وقتی مایع میشه تحت تاثیر وزن خودش دوباره به اعماق زمین برمیگرده تا دوباره داغ بشه. یه چرخه بی نهایت پاک بدون صرف انرژی. حالا این آب رو پمپ کنیم ببرین تا اصفهان یا مناطقی از ایران که کمبود آب دارن. و یه طرح خیلی بهتر، زمین خود منطقه سیستان بسیار زمین با کیفیتی هست برای کشاورزی و هر کار دیگه، همونجا تبدیلش کنین به محصولات کشاورزی، به صنعت و هر چیز دیگه و محصول تولید شده رو منتقل کنید به جای دیگه. اما در هر دو حالت اینقدر این سیستم میتونه آب تولید کنه که درصد زیادی از مشکل آب کشور ایران رو حل کنه. این یک خیال پردازی علمی تخیلی نیست. همین الان هم این تکنولوژی تو جهان داره استفاده میشه. مثلا توی جزیره میلوس تو یونان یه واحد آب شیرین کن وجود داره که سالهاست داره با انرژی زمین گرمایی کار میکنه و آب آشامیدنی ساکنان اون جزیره رو تأمین میکنه. یا تو کالیفرنیا پروژه‌های بزرگی تو کنار دریای سالتون در حال اجراست که هم برق تولید کنن و هم آب شیرین رو تولید کنن. و این دریا هم اگه تو پادکست قبلی یادتون باشه جایی هست که بقایای یک آتشفشان بسیار بسیار بزرگ و مخرب هست. اون پادکست رو هم گوش بگیرین، بد نیست. و پس در مورد ایران، خبر خوب در مورد ایران است. پتانسیل تفتان بررسی شده در توسط محققا و انرژی حرارتی خفته زیر این کوه طبق پیشبینی برای تولید صدها مگاوات برق یا شیرین سازی میلیون ها لیتر آب در روز کافیه و این خیلی خوبه و ما این منبع انرژی رو مفت و رایگان داریم در دستمون و ازش استفاده نمی کنیم. حالا باز به طرح انتقال آبی که در حال اجرا است فکر کنین. اونا میخوان آب شور رو با صرف انرژی فسیلی وحشتناک صدها کیلومتر پمپاژ کنن تا تو مقصد دوباره با صرف انرژی وحشتناک دوباره شیرینش کنن. اما تو این طرح ما آب رو تو مبدأ شیرین میکنیم، اونم نه با سوزوندن گاز و مازوت و نمیدونم برق مصرف کردن این داستانا، بلکه با حرارتی که زمین به رایگان در اختیار ما گذاشته. تصور کنید یه خط لوله از بلوچستان آغاز میشه، اما این بار نه خط لوله انتقال آب شور که یه رودخونه مصنوعی از آب شیرین، آبی که با قلب تپنده آتشفشان تفتان خلق شده و به سمت فلات مرکزی ایران، به سمت اصفهان، یزد، کرمان جاری میشه. این طرح وابستگی ما رو به سوختهای فسیلی کم میکنه، هزینه‌های سرسام‌آور انرژی رو حذف میکنه و به جای یک راه حل موقت یک منبع پایدار برای نسل ایرانی میسازه. بحران آب ایران جدیه، اما شاید راه حل‌های ما تا به امروز به اندازه کافی خلاقانه نبوده. شاید وقت اون رسیده که از منابعی استفاده کنیم که همیشه جلوی چشم ما بودن اما اونها رو نمیدیدیم. قدرت خفته در آتشفشان تفتان میتونه نه تنها سیستان و بلوچستان که بلکه تمام ایران رو سیراب کنه. شاید راه حل بحران آب ایران نه در انتقال آب که تو خلق آب با استفاده از قدرت‌های پنهان همین سرزمین باشه.
ممنون اگه تا اینجا گوش دادین. خوشحال میشم نظراتتون رو بشنوم، خوشحال میشم فالو کنید و خوشحال میشم این ایده رو تبلیغ کنید به نام هر کسی که دوست داشتید.